امروز میخوام بهتون یاد بدم که ولتمتر و آمپرمتر تابلویی نصب کنید. این تابلو برق رو ببینید دوستان، یه تابلو برق چنجاوره. تابلو برق‌های چنجاور معمولا تعداد زیادی آمپرمتر، ولتمتر و فرکانس متر روی درب تابلوهاشون دارن. الان این چیزی که روی این تابلوی چنجاور هستش ولتمتر ژنراتور هستش، فرکانس متر ژنراتور هستش، 3 تا آمپرمتر هستش که برای ژنراتوره و یک ولتمتر برق شهر. و برای این تابلو و برای ولتمترها اومدن کلید سلکتوری قرار دادن. کلید سلکتوری میاد برای اون ولتمتر ما مشخص میکنه که چه ولتاژی اندازه بگیره. الان نگاه کنید دوستان، روش کاملا مشخصه. توی این حالت داره ولتاژ بین فازهای S و T رو اندازه گیری میکنه. اگر جابجاش کنیم ولتاژ بین فازهای R و S رو اندازه گیری میکنه. تو این حالت هیچ خروجی نداره و ولتاژ صفر رو نشون میده. توی این حالت ببینید TN، RN، SN اینها میاد ولتاژ تک فاز نشون میده، یعنی ولتاژ فاز نسبت به 0 رو نشون میده. این الان نمای پشت این کلید سلکتوریه. ببینید این دوتا سیم میشه سیم خروجیه، این کلید سلکتوری. این برای برق ژنراتوره و چون الان ژنراتور خاموشه هیچ ولتاژی اینجا نیستش. اینجا رو ببینید، این سیم‌های زرد رنگ میشه ورودی جریان‌های RS و T و اون سیم آبی هم میشه سیم 0. توی این کلیدها شما بر اساس اون نقشه‌ای که میبینید کافیه که 3 تا فاز و 1 0 بهشون وصل بکنید و 2 تا سیم خروجی هم پیدا میکنه. این 2 تا سیم خروجی رو مستقیم میبرید و وصل میکنید به ولتمترتون. حالا این ولتمتر خراب شده و من میخوام تعویضش بکنم. برای تعویضش نیاز به قطع برق نداره، کافیه که اون کلید سلکتوری که مربوط به این ولتمتر هستش رو بذارید رو حالت صفر. توی این حالت هیچ ولتاژی به سمت ولتمترتون نمیره. نصب این ولتمترها خیلی ساده است. ببینید 2 تا پایه داره و 2 تا پیچ پایه که از پشت وصل میشه داخل تابلوی برقتون. یک کاور هم داره برای روکش سیم ها. من ولتمتر خراب رو باز کردم، کافیه که از سمت پشت، از سمت درب تابلو اینو وارد بکنید و این پایه ها رو در این نقطه وصل بکنید و پیچاشو صفر کنید. ولتمتر جدید رو نصبش کردم. ببینید وقتی کلید سلکتوری رو جابجا میکنید ولتمتر هم ولتاژ خودشو نشون میده. الان ببینید روی حالت R و S هست، یعنی 2 تا فاز R و S رو نسبت به همدیگه اندازه گیری میکنه که میشه ولتاژ خط. حدوداً 400 ولت هستش. هر 3 تاشون نسبت به همدیگه 400 ولت هستن. وقتی روی صفر قرار بگیره ولتاژ خروجی دیگه نداریم و وقتی روی یک فاز و روی یک 0 قرار بگیره ولتاژمون تقریبا میشه 230 ولت. حالا بریم نصب آمپرمتر تابلویی. اما قبلش بهتون بگم دوستان، این الان ولتمتر دیجیتال هستش. اون ولتمتری که شما دیدید آنالوگ بود. این الان نمای پشت این ولتمتر دیجیتاله. ببینید 4 تا سیم اومده، 2 تا سیم دیگه به عنوان پاور هستش. چون این ولتمتر به صورت دیجیتال هستش و اون بردهای داخلی ولتمتر نیاز به منبع تغذیه دارن، شما باید به غیر از اون ولتاژی که به عنوان ولتاژ اندازه‌گیری بهش میدید، یه ولتاژ 220 ولت هم برای پاور و منبع تغذیه این نوع ولتمترها در نظر بگیرید. هیچ وقت از اون جریانی که قرار توسط این ولتمتر اندازه گیری بشه به پاورش متصل نکنید. بعضیا میان پل میکنن بین اون سیم ورودی اندازه گیری و پاور این ولتمتر. این کار یه اشکالی داره. وقتی شما میخواید با استفاده از کلید سلکتوری ولتاژ های مختلف رو اندازه گیری بکنید، ببینید وقتی شما تغییر رو میخواید بدید یه نقطه‌ای میشه که ولتاژ صفر میشه، یعنی هر بار که بخواید تغییر بدید منبع تغذیه این ولتمتر
خاموش میشه و تو دراز مدت به این ولتمترتون آسیب میرسه. همیشه منبع تغذیه‌ای که میخواید به ولتمترها یا آمپرمترهاتون بدید باید یک منبع تغذیه ثابت باشه. این الان آمپرمتریه که خراب شده و من میخوام تعویضش کنم. مثل همون ولتمتر ببینید یه منبع تغذیه 220 ولت داره، یه منبع تغذیه باید بهشون بدید و 2 تا سیم دیگه هم داره که از سر خروجی ترانس جریان به این آمپرمترتون میرسه. این الان ترانس جریانیه که روی شینه اصلی این تابلوی برق نصب شده و جریان عبوری از این شینه رو اندازه گیری میکنه. ببینید نسبت تبدیلش چند هستش؟ اون نوشته مشکی رنگ 1500 به 5. یعنی اگر از این شینه 1500 آمپر جریان عبور بکنه، تو این 2 سر خروجی این ترانس جریان 5 آمپر ظاهر میشه. شما وقتی این آمپرمترها رو نصب میکنید باید روشون تنظیم بکنید، باید بهشون بگید که از چه سیتی شما دارید استفاده میکنید. اگر میخواستیم از آمپرمتر عقربه‌ای استفاده بکنیم باید متناسب با اون سیتی که روی تابلو نصب بود اون آمپرمتر رو تهیه میکردیم. مثلا اگر سیتیمون 1500 به 5 بود باید آمپرمتر عقربه‌ای 1500 به 5 تهیه میکردیم. اما آمپرمترهای دیجیتالی مشکل ندارن و شما میتونید مقدار سیتی رو روی این آمپرمترها تنظیم بکنید. این الان آمپرمتریه که من میخوام نصب بکنم. ببینید اون گیره هاش به این شکل هستش و داخل یک شکافی که معمولا در قسمت بالا و پایین این آمپرمترها قرار داره قرار میگیره و میتونید با استفاده از پیچی که روی اون هستش این آمپرمتر رو روی تابلو، روی درب تابلو صفر بکنید. من این آمپرمتر رو وصلش کردم، سیماشم بستم. حالا میخوام کانفیگش بکنم، تنظیمش بکنم، بهش بگم که سیتی که داره تو رو تغذیه میکنه 1500 به 5. کافیه دکمه سلکت رو انقدر بزنید تا برسید به این چراغ چشمک زن. بعد با استفاده از این دکمه شروع کنید به پیدا کردن اون رنج سیتی که مد نظرتونه. من باید انقدر این دکمه رو بزنم تا برسم به 1500. الان میشه 700 و میشه 1200 و 1500. یک بار دیگه سیتی رو میزنم و دوباره تمام. الان داره روی این فاز من 392 آمپر جریان عبور میکنه. تقریبا هر 3 تا فازم با همدیگه برابر هستن. اگه تا به حال عضو کانال من نشدید حتما دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و منتظر ویدیوهای بعدی من باشید.